امروز یه مبحث بسیار مفید داریم در مورد ایمپورت کردن و لینک کردن فایل های اتوکد به داخل رویت. سلام، من الهام کیانی هستم. به کانال الهام آرکن لایف بسیار خوش آمدید. اگر تا به این لحظه کانال الهام آرکن لایف را هنوز سابسکرایب نکردید، لطفاً همین الان بزن رو دکمه سابسکرایب، دکمه نوتیفیکیشن تو فعال کن که هیچ آموزشی را از دست ندید. امروز دو روش بهتون آموزش میدم تا بتونید به راحتی فایل های کدتون رو وارد نرم افزار رویت کنید و ازش استفاده کنید. وارد رویت بشیم و آموزش رو شروع کنیم. خب من داخل رویت یک پروژه جدید باز کردم، یونیت ستاپش رو تنظیم کردم و بریم با هم دیگه تا پلن های اتوکدمون رو وارد کنیم. بریم وارد اتوکد بشیم. توی اتوکد من این 3 تا پلان ساده رو گذاشتم. برای وارد کردن پلان ها به اتوکد اول باید هر پلان رو توی یه دونه فایل کد جدا DWG سیو کنیم. پس میام من از اولی شروع میکنم، کنترل C میزنم و علامت به اضافه میزنم و یه دراینگ جدید باز میکنم و کنترل V میزنم و میذارمش اینجا و دوباره برمیگردم به پلان ها و برای پلان دوم رو هم همین شیوه رو پیش میرم. انتخاب میکنم، کنترل C میزنم، نیو دراینگ باز میکنم و کنترل V میزنم و در اینجا قرارش میدم. و پلان سوم هم به همین شکل، انتخاب، کنترل C، نیو دراینگ، کنترل V و اینجا. نکته خیلی مهمی که در انتقال فایل ها از اتوکد به رویت وجود داره اینه که حتما باید پلانتون رو به نقطه 0 و 0 اتوکد ببرید که موقع انتقال به پروژه دچار مشکل نشید. حالا برای انجام این کار چه روشی استفاده کنیم؟ وارد دراینگ 1 میشم. کاری که میکنیم اینه، اول پلانمون رو انتخاب میکنیم، دستور موو رو میزنیم و یه گوشه یا هر نقطه‌ای که صلاح دیدید انتخاب میکنیم. وقتی که حرکت پلان در دست شما افتاد، شیفت رو میگیرید، 3 رو میزنید که هشتگ بزنید و 0 و علامت ویرگول روی کیبورد و 0 رو میزنید و اینتر میکنید. ببینید کامل پلان در نقطه 0 و 0 واقع شد. حالا من این رو سیو میکنم، فایل، سیو از، و جایی که همیشه من فایلمو سیو میکنم میرم. حالا شما هر جایی که صلاح دونستید. حالا همینجا من سیو میکنم، اصلا به اسم همین دراینگ 1 یا بذاریم پلان 1 که بهتر قابل تشخیص باشه. پلان 1 سیو. خب این از پلان 1 میبندمش. پلان 2 هم به همین ترتیب انتخابش میکنیم، شورتکات موو رو میزنم، یک نقطه انتخاب میکنم و وقتی کنترل پلان دستم افتاد هشتگ رو میزنم و 0 و 0 رو وارد میکنم و اینتر و این هم به این صورت به نقطه 0 و 0 رفت. دراینگ دورم میرم در فایل و سیو از میکنم به اسم پلان 2 و سیو. این رو هم میبندم و این کار رو با پلان 3 هم انجام میدم. انتخابش میکنم، شورتکات موو رو میزنم، اینتر، بر روی یک نقطه روی پلان کلیک میکنم و الان هشتگ 0 و 0 و اینتر رو میزنم. میبینید که قشنگ روی نقطه 0 و 0 قرار گرفت. چیزی که تو هر 3 تا پلانتون باید حتما چک کنید، ببینید که زی
X و Y همه بر روی یک سطح قرار دارن و پلان دو بعدیه. چون وقتی پلان رو وارد رویت میکنیم باید حتما به صورت دو بعدی باشه وگرنه به مشکل میخوریم. شما میتونید از این کیوبی که اینجا هست استفاده کنید برای چرخوندن پلان که ببینید که آیا همش در نقطه 0 و 0 یا خیر. میبینید همه روی نقطه 0 و 0، همه بر روی یک سطح قرار داره. اوکی، این رو هم، این پلان 3 رو هم سیو از میکنم به اسم همون پلان 3، ببخشید پی پلان 3 و سیو. خب فعلا دیگه با اتوکد کاری نداریم، وارد رویت میشیم. دوستان همونطور که عرض کردم یه پروژه جدید باز کردم و یه یونیت ستاپش رو کاملا روی متر تنظیم کردم. دو تا روش برای وارد کردن فایل اتوکد و یا هر فایل دیگه‌ای به رویت داریم. وقتی میخوایم فایل های DWG رو یعنی همون کد رو وارد اتوکد کنیم، وارد تب اینسرت میشیم. یه دونه اینجا در قسمت ایمپورت کد داریم و یه دونه لینک کد داریم. حالا تفاوت این دو در چیه؟ دوستان وقتی که فایلی رو از طریق لینک وارد اتوکد کنیم، هر فایلی رو ما چون امروز میخوایم فایل DWG رو وارد رویت بکنیم، راجع به DWG کلا صحبت میکنم. ما وقتی یک فایل کد رو به صورت لینک وارد رویت میکنیم، یعنی اون رو لینک میکنیم، متصل میکنیم به رویت، یعنی این دوتا فایل به همدیگه اتصال خواهند داشت و هرگاه شما در طول انجام پروژه در پروژه کدتون تغییراتی ایجاد کنید، در کدی که لینک کردین داخل رویت هم اون تغییرات اعمال میشه. ولی فقط تنها کاری که شما باید انجام بدید اینه که رویت رو یک دور ببندید و دوباره باز کنید. تمام تغییرات تو فایل کد اینسرت شده داخل رویت اعمال میشه. وقتی که فایل رو از طریق ایمپورت کد وارد میکنیم، فایل رو انگار کپی پیست کردیم داخل یه مکان دیگه. یعنی وقتی که شما خارج از رویت بیاین فایل کدتون رو تغییر بدید، هیچ تغییری در فایل کد موجود در رویت اتفاق نمیفته. شما باید دوباره این رو پاک کنید و فایل جدید رو ایمپورت کنید. پس بهترین گزینه برای وارد کردن فایل های مختلف مخصوصا DWG اینسرته. حالا امروز با ایمپورت کار میکنیم، ببینیم که به چه صورته. ایمپورت کد رو میزنیم. خب فعلا نمیخوام پروژه رو سیو کنم. وارد جایی میشیم که فایل کدمون رو سیو کردیم. پلان 1 انتخاب میکنیم. خب بچه وقتی که این صفحه باز میشه، یک سری تنظیماتی در انتهای این صفحه وجود داره که بسیار حائز اهمیته. اولین مورد کالرزه که شما هم میتونید روی پریزرو بذارید و هم روی بلک اند وایت و ما چون زیاد به رنگ های موجود توی پلان احتیاجی نداری با بلک اند وایت واردش میکنم. و مورد دوم لول هست. شاید بعضی وقتا بخواین یه سری لولی که ویزیبل هستن فقط وارد کنید و یا یه سری لول رو انتخاب کنید، ولی سعی کنید همه ی لول ها رو وارد کنید و آل رو بزنید. ایمپورت یونیت هم یونیت پروژه‌تونه. شما روی متر وقتی پروژه رویدتون رو تنظیم کردید، برای ایمپورت کردن فایل DWG تون هم روی متر تنظیمش میکنین و بعد واردش میکنین. و چون ما از ابتدا پلان کدمون رو به نقطه 0 و 0 بردیم، در اینجا در قسمت پوزیشن از اوتو اورجین تو اورجین استفاده میکنیم و این خیلی مهمه و قرار میدیم بر روی لول 1. این الان
پلان نقطه 0 و 0 و اوپن رو میزنیم. خب من کراپ ویو کراپ ریژن رو میبندم. میریم لول 2 رو باز میکنیم. وارد ایمپورت کد میشیم. پلان 2 رو انتخاب میکنیم. کالر رو میذاریم رو بلک اند وایت. لیرز رو میذاریم روی آل. ایمپورت رو میترز. اورجین تو اینترنال اورجین و پلیس از لول 2. یه نکته‌ای که اینجا میخوام خدمتتون عرض کنم، در ورژن های قبل از 2024 اینطوری نبود که به این راحتی همش هر سری همینطوری به صورت دیفالت بیاد. شما حتما باید هر سری تنظیم میکردید. الان اگر شما دارید از ورژن های پایین تر استفاده میکنید، حتما این اطلاعات رو چک کنید که در جای درست قرار بگیره و بعد اوپن رو بزنید. میبینید دقیقاً 2 تا پلان روی هم افتادن و اینجا ما وارد یکی از الیویشن ها میشیم و یه لول دیگه اضافه میکنیم. LL دستور لول. پیک رو میزنیم. لول ها 3 متر و 60 و یه آفست 3 و 60 بهش میدیم و لول 3 رو ترسیم میکنیم. MA رو میزنیم لول 2 که لول 3 مونم اسم داشته باشه. تغییر حالت سیمبل ها رو، تغییر حالت لاین و اسم و اینها رو همه رو در ویدیوهای قبلی آموزش دادم. دیگه تکرار مکررات نمی کنم که وقت گرفته بشه. اوکی، لول 3 رو ایجاد کردیم. الیویشن رو میبندم. لول 3 رو باز میکنم. وارد تب اینسرت میشم و از اینجا ایمپورت کد رو میزنم و پلان 3 رو انتخاب میکنم. تمام موارد به صورت دیفالت بعد از اولین تنظیم بر روی تنظیمات حضور داره، پس نیازی به تغییر اونها نیست. یک دور بهش اشاره میکنم که برای بچه‌هایی که دارن از ورژن پایین‌تر استفاده میکنن، کالر رو میذارید روی بلک اند وایت یا پریزرو. لیر رو بذارید روی آل. ایمپورت یونیت رو میذاریم روی میتر چون پروژه رویتمون بر اساس متره و چون ما اومدیم قبل از اینکه پلان رو سیف کنیم خود پلان رو در فایل کدمون به نقطه 0 و 0 بردیم، پوزیشنینگ رو میبریم آتو اورجین تو اینترنال اورجین و پلیس ات در لولی قرار میگیره که باید حضور داشته باشه. الان ما پلان 3 رو میخوایم روی لول 3 بذاریم و اوپن رو میزنیم. میبینید که تمام لول ها روی هم در یک نقطه مشخص افتادن. این فقط به خاطر اینه که شما قبل از اینکه پلان رو وارد محیط رویت کنید به نقطه 0 و 0 بردید. دوستان به پایان این جلسه رسیدیم. در این جلسه آموزش دیدیم که چجوری میتونیم فایل های اتوکد رو وارد رویت بکنیم که به 2 صورت انجام میشه، به صورت لینک کردن و ایمپورت کردن. امیدوارم که از آموزش لذت برده باشید. اگر سوالی داشتید حتما کامنت کنید و با لایک هاتون به من انرژی بدید. ممنون میشم که این ویدیو رو برای دوستان مهندستون شیر کنید و از من حمایت کنید. مرسی که تا اینجای ویدیو همراه من بودید. خدا نگهدار.